يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن. ای مادرم با من بگو از آسمان، از ماه و از خورشید و از این مردم، عمری به من گفتی تو از دنیای من، چشمان نابینای من در حسرت این آشیان. ای مادرم دستان گرمت را بنه در دست من، شاید که از من بگذرد اندوه من. ای مهربان، ره می روم هر روز و شب با حسرتی، ره می روم اما نمی بینم کسی بر دیدگاه. هر جا روم از رفتنم باشد حذر، در میان چشم من حتی گلستان ها خزان. عمری عصای من مرا ره میبرد، همچو من خاموش بود این گونه چشم دیگران. کودکان بازی کنان در شور و شوق، گشته ام محروم از این لطفت خدای جاودان. گرچه نابیناییم این زندگی را کرده سر، باز هم تو را شکر و ثنا گویم خدای مهربان. هر کس مرا با این عصا بیند چنین، حمد خداوندی به جای آرد بسی